بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا مولاي يا ابن أمير المؤمنين يا أبا الحسن يا علي بن موسى الرضا المرتضى. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره. شیعه امام رضا عین امام رضا میشه. من کجا شیعه گری کجا؟ این شیعه بود، این به سنت رسول خدا عمل کرد، یعنی دستگیری از محرومان، گره گشایی از کار گرفتاران، جهاد در راه خدا، عمل به کتاب خدا، مسیر امام رضا. فقبضك إليه باختياره وألزم أعداءك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك. نفس منو بقدرت مطمئن کن که اگه برام موضوعی پیش آمد بگم تقدیر اینه، تو خواستی. منو به قضا راضی کن، در زمین و آسمان محبوب کن. منو به یاد و ذکرت پر ولع کن. ای خدا منو محب واقعی امام رضا قرار بده، محبتا لصفوت اولیائک، محبوبة في أرضك وسمائك، صابرة على نزول بلائك، شاكرة لفواضل نعمائك. منو بر نزول بلات صابر کن، شاکرم کن برای نعماتت. ذاکرة لسوابق آلائک
یادم باشه عنایاتت مشتاقتن الی فرحت لقائک منو مشتاق دیدارت کن خوشحال اونی که تو دل قبر میذارنش امیرالمؤمنین میاد بالا سرش شاید دیگه دست نده حالا یه همچین موقعیتی که کنار کسی نشستی که فردا شب دیگه راستی تو آغوش امام رضاست الانم تو آغوش امام رضاست متزودة التقوى لیوم جزائک منو جز ذخیره کننده های تقوا برای روز قیامت قرار بده مستنتن به سنن اولیائک مفارقتن لاخلاق اعدائک مشغولتن عن الدنیا بحمدک و ثنائک منو از اخلاق دشمنان دور کن فاصله بنداز بین ما منو عامل به سنت اولیایت قرار بده منو از دنیا مشغول ذکرت کن اللهم ان قلوب المخبتین الیک والهم و سبل الراغبین الیک شارغا و علام القاصدین الیک وادها و افئدة العارفین منک فازها و اصوات الداعین الیک صاعدا و ابواب الاجابة لهم مفتحا و دعوت من ناجاک مستجابا هر کی صدات بزنه مستجاب میشه جواب میدی و توبت من عناب الیک مقبولا هر کی توبه کنه در خانت قبوله همه ی راه بازه من رد شدم نشانی معلومه علم ها مشخصه میخوای گم نکنی و عبرت من بکا من خوفک مرحوما گریه کسی که از خوفت جاری بشه اشکش جاری بشه مورد رحمتم والاغاثة لمن استغاث بک موجودم فریاد رسی برای کسی که فریاد رس میخواد موجوده بل اعانت لمن استعان بک مبذولا هر کی کمک میخواد کمک هست و عدات کل عباد کم منجزم وعدهات برا بندهات محقق و شدنی و زللم من استقالک مقالم اونایی که عذرخواهی میکنن لغزش هاشون بخشیده میشه و اعمال العاملین لدیک محفوظه
وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلا وعوائد المزيد إليهم واصلا وذنوب المستغفرين مغفورا وحوائج عندك مقضيا وجوائز السائلين عندك موفرا وعوائد المزيد متواترا ومواعيد المستطعمين مؤدى ومناهل الدماء مترا اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين إنك ولينا معي ومنتهى مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا أعدانا واشغلهم عن أذانا وأظهر كلمة الحق واجعلنا العليا وأذهب كلمة الباطل واجعلنا السفلى إنك على كل شيء قدير.